یه خم نوری آتانم خواب بردش اسباب بازی آرتاکو و تا میتونم این اسباب بازی هم بسون سیسته رو آبه رفته یه جای زنگ زنگ گفتن بیا سرکار رفته سرکار هلا نومی آرتای قجیری بس این دام دستش باشو بازی چه تا خواب بردش چون توان خرید اسباب بازی نارمسیش الان خدا ماشین سیمی قسل ماشین هم هستن باید فعلا قسل ماشین زور کنیم چون اگه قسلش سر موقع نیم ممکنه چه بیا ماشین بره بینندگان عزیز یه واقعا زندگی واقعی منه واقعا منی شرایط سخت دارم زندگی کنم نه برق دارم نه او دارم نه گاز دارم یه اولاقی فقط سیم و کمش بینندیل و یه خانم سندرابی و زدیدن یه خانم دوریتی و مکمه چی کنه چند فقط در حدی که فقط با گسنه ای نمیریم واقعا به شرایط سختی دارم زندگی کنم آبادم خود تازه برگشتی به زندگیمون داره تلاشی کنه که فقط بتره پیل پس انداز کنه سی قسل ماشینمون متانی دارم یه گوشی هم بسونم سی بسم اون چندی بار گفتم ولی حتی یه آدمی انسان دوستی پیدا نما بیچی که مچم کنه خانم سندراخ هم واقعا خیلی ازش ممنونم که تا الان که مچ میشه ولی خوشم به شرایط سختیه چون پالش ایش هستنه فعلا من یه مدت طولانی نیتر که مچ بکنه به خدای زندگی واقعی منه اگه دوست دارین ایتایی بیاید از نزدیک بینین اصلا بیاین واقعا بازدید کنین چون شرایطمون خیلی سخته من نیترم اسباب بازی بسونم سی بچم حالا تالا حتی یه دو چرخی هم نترسم بسونم سی تاها تا هم الان امروز رفتم روستا با بسی هر بازی کنه واقعا دوست دارم بیاین اگه باور نکنین بیاین از نزدیک به زندگی بازدید کنین بعضی بینندرین ایگون سی ناشکری به خدا ناشکر نیستم ولی هر روز الان آبادان بخوا کار کنه نیتره چون باید برای یخ زور کنه اون زور کنه مروستا و سی خرجیمونه واقعا الان خشرات زنجه نیتری همه تی جرونه خیلی زندگی سی مسخته الان خطونی بینین سکو ایره اصلا برق ناره او ناره گاز ناره یه سقفی بالای سریم درسته ولی سکو نه آشپزخونه دارم نه حموم دارم سنه به غذای درست حسابی خوریم ولی بعضی کاناجان هستن که واقعا هونه ماشین زمین همه تی بنام خشو دارن ولی دارن مثلا بازم بازیجشون خیلی بیشتر از ایمانه ولی ما زندگیمون و راسته اصلا فیلممون بازی میخوانه هیچ درآمدی هم واقعا به یوتیوب نوری همه به خاطر چیه؟ آبدا واقعا دوباره آزمایش مجدد وش بچنم واقعا کمه چش کنم که هیچ وقت سمت ما نره بازم به پیل نیاز دارم ولی چیزی نیست حمایتم کنه واقعا جز خانم سندرا و ای بیننده ای که به اسرائیل کمش میکنه واقعا کسی نیست به من کمش کنه ما خدای اولین سرپناهی به جانب چیلامی اولین سرپناهی که من کل زندگی درست کردم نه خونه دارم نه زمین دارم یه ماشینم قسطیه به خدا قسطیه به چیلم واقعا ما خیلی چیزا استعداد داره ولی نیترون ثبت رام شو کنم از ما دوست دارم ورزش ثبت رام کنه ولی از این نارو مثلا واقعا به شرایط خیلی سخت زندگی کنم دوست دارم بیاین واقعا زندگی بازدید کنین حداقل حمایتم کنین حداقل با کامنت لی که اینی میسنسیم دلخوشی بمیدین ولی حتی کامنت هم نی نمیسنسیم من تا پیلان لوله چشی کنم به خدا هر روز آبید بخاطری که برا سرکار علافی بود مجبور برا اونم روستا جور کنیم بعض وقتا با اولاغی وردیم الان خدا ماشین وردیم مجبوریم با ماشین بیاریم دوست دارم هم حمایت کنیم چون واقعا نیترم اینطوری زندگی کنم سیم سخته خیلی
چیزا بسی بتونم فراهم کنم، بتونم به خاطر چه گوشی ناشن درس بخونن، خیلی با درسشو عقب بستن، نتونستم واقعا سجود تهیه کنم. چون ایره برق ناره و من یخچالم نارم، بیشتر چیزایی که ایسونیم خرابی بود، چون هوا خیلی گرمه. جا بتونم یه رو تا پس این تشنهی بچشم بخاطر که او سرد ناره، ولی زندگی بچه به همه واقعی تره و هم حمایت نیکنیم. آبد خیلی مشکلات داره، جز اعتیادش قبلا من زندگی داشت، مشکلات پوستی هم داره که حالا حتی یه بار نترسه برای دکتر پوست که درمانه بود. شاید الان شغل اصلیش واقعا آشپزه، ولی چون پاش مشکلات پوستی که داره اینجا راش نیان کار کنه. به خدا همه چیمون و راسه، همه چیمون واقعیه. شاید قبلا هم بیان کردم ولی هیچ که توجه نیکنه. هر آرتای جریبه که اسباب بازی کاملی میتونم بسنم سیش، چون شرایط مالی خوبی نارم. الو با تلاش کنم که بقیه این ماشینه و دست نیم با سری قصتش بیم، چون ممکنه و دستش بیم. خدا گوشی امان اپراتوری اصلا نیست، گوشی نارون که بذارم باش درس بخونه. چندی بارم این رفته من روستا بسیار تحقیر شو چردن شیاست گوشی ناری. این زندگی واقعا سخته، نونم تونه تحمل کنم، خیلی دارم سختی چشم. دوست دارم واقعا حمایتم کنیم، ظلم واقعا آبد میرمه. 3 تا بچه دارم، همه زندگی واقعی میه، واقعا تو نارم دارم سختی چشم. الان نمیگم خدایا کاش آبد دیت وقت نره سمت مواد چه بیسوس زندگیمون، ولی واقعا منی شرایط ایران، کشور ایران واقعا سخته چه بخیم حتی یه لقمه نونم دراریم بخوریم. واقعا دوست دارم همیشه هم حمایت کنه. بینندگان عزیز واقعا هم حمایت کنه که بتونم تا قبل از زمستون حداقل او چشی کنم، چون خیلی بهم سختی گذره. هر روز به خاطر گاز باید کپسول باید روزی یه بار باید حداقل 5 ساعت من بیم تا پرش کنم. میتونم زندگی کنم اینطوری. اسما بابا من بابا بیا مامان است خوبی یابد خوبی چطوره؟ انگار زیمه بابا قرار تا شو کار کنی. آخه یه مشکلی پیش اومد بابا. چه مشکلی پیش اومد؟ ها؟ چه مشکلی پیش اومد؟ یه 5 دقیقه موری کار کردم. اصلا جدی. ها؟ چطوره؟ یه 5 دقیقه کار کردم. من بالای در دیش که بابا اینا کار بداشت نیستونی فلان که دوباره عید مرشدی ناش بیا سکا بس هم بداشت تاییدش نیکنم. دوباره با کار شدم دادن؟ شکل باید کار بداشت داری و کار بداشت نیه نام بایوز. نچه خوبی با ماشی رفت و من الان چه تیش؟ دارم با مشکلات حرفی زنم، دارم با بیننده صحبتی کنم، میگو چه مثل شرایط سخت داریم زندگی کنیم. الان امیم زندگیمون دوباره دارم میخواد ببری سمت مواد. الان که داری تلاشی کنی و واقعا تر چردیه خاطر مشکلات پوستید میره کار کنی. درسته یه سقفی بالای سرمونه، ولی
بینه دل میشه کن کلبت بفروش نقل مکان کن متجاین نارم برم اینه واقعا که بچم جرده تا ترسم میره نبسازم اولاغه سیام باش هیزم یارم به خاطر زمستونم بس میگن اولاغ تا بفروش نونم چی کنم آتا جیری بس با این بازی چه با میشوین بیاد تا خواب برده تا هر روی جیری بگه مامان تو چرخه کاملی پیل نارم بسونم سیش اینم روستا بابا چیه بازی کنه اینم صبح تا نویسای رفت الان نومه تا نترسم کل زندهش الان 9 سال شه ولی نترسم یه ده چرخه فراهم کنم سیش نترسم یه گوشی فراهم کنم جدقل و درسش و عقم نیفته یه واقعا زنده واقعی مونیسه خواست تو با بیننده صحبت نیکنی دمت نگوی با خدا قسم یه زنده واقعی مونه آب واقعا مشکلات پوستی که داره نیتره برای اجازه کار من رستوران چون شغل اصلیش آشپزه خواست تو خود نیگوی تو خود با بیننده صحبت نیکنی دمت نگوی بگوت الان که باید کار کنیم و از کار اینطوریه باید اوسه یک قسم ماشیمون برسه نتریم شون دوباره ماشینه بره چی کنیم الان جانه بو بگی بالاخره نه خود بگو خود با بیننده از صحبت کن چه تالا ما عمرت یه بار نترسی برای دکتر پات درمون کنیم چون متخصص لیسن میگه شرده چه باید ای پاشو درمان کنن الان 12-13 سالشو داریم با هم زندگی کنیم این مشکلات پوستی نداری داری پیلونی برای دکتر درمان کنیم الان دوباره زمستونی ها نه پیل داریم ساخت و ساز کنیم از این بنام نیتاییم جلوی چشی کنیم سی او هر روز اذیتی بوی مجبوری الاف و بوی بخاطر او نرم بیاریم تشنه میریم از